خب به نام خدا سلام. علیرضا نمرودی هستم از گروه معید. شب با وبینار انواع جرایم حوزه رمز ارزها خدمتتون هستیم. جناب آقای امید فدوی رو امشب به عنوان مهمان داریم که مدرس حوزه رمز ارزها هستند و شناخت کافی این عرصه دارند. به چالش‌هاش و نکات ریز و درشتی که در حوزه سوء استفاده هایی که در این حوزه اتفاق میفته رو ایشون مسلط هستن که به ما کمک میکنن که بتونیم یک وبینار خیلی خوب رو خدمت شما باشیم. از آقای فدوی میخوام که خودشون رو معرفی بکنن و یه توضیح ریز و مقدمه‌ای راجع به موضوع رمز ارزها ارائه کنن. بفرمایید. سلام به همه بینندگان عزیزی که همراه ما هستن توی این وبینار. من امید فدوی هستم، مدرس و مشاور در حوزه ارزهای دیجیتال که از سال 97 توی این حوزه فعال بودم و فراز و نشیب‌های زیادی رو توی این حوزه دیدم، از بحث حالا کلاهبرداریاش، از بحث سود و ضررهایی که داخل این حوزه اتفاق میفته و قرار هستش که توی این وبینار در وهله اولیه آگاه سازی داشته باشیم در ارتباط با حوزه رمز ارزها، اینکه اصلا چی هستش، چطور میتونین واردش بشین و از همه مهمتر بحث کلاهبرداری‌های رایجی که داخل این حوزه هست رو با هم دیگه بشناسیم که خدای نکرده اگر قرار هستش که وارد این حوزه بشین به واسطه این روش‌ها سرمایه‌تون از دست نره. خیلی ممنون از جناب آقای فدوی. البته ما سعی داریم که یک سلسله وبینار رو تو حوزه رمز ارزها داشته باشیم، چون موضوع کاملا گسترده است. تعدد خود رمز ارزها و نحوه فعالیت افراد که در این حوزه هستن، حالا اصطلاحات خاصی داره که آقای فدوی بهتر از من بلدن و قطعا این اصطلاحات گاهن سبب شده از سوی افراد ناکاربلد ضررهای زیادی رو به وجود آورده و کلاهبرداری هایی رو ایجاد کرده که باید به یک به یک این موارد پرداخت. توی بحث رمز ارزها بحث اثبات اینکه کلاهبرداری اتفاق افتاده یا ضرری رو متحمل کردن یا متحمل شدن توی این حوزه بسیار سخته، چون اسنادش در عالم واقع وجود نداره. سیستم قضایی هم به روز راجع به این موضوع نیست، پس چالش‌های زیادی داره. باید سلسله وبینارهای برگزار بشه، انواع رمز ارزها بررسی بشه، انواع رفتارها بررسی بشه، با قوانین تطبیق داده بشه و ببینیم کدومش جرم هست و براش مجازات تعیین شده و کدومش خیر. من میخوام از جناب آقای فدوی در ابتدا از با اهمیت این رمز ارزی که حالا این روزها داره استفاده میشه و خیلی بولد هست شروع کنند و چند مدل رمز ارز پرکاربرد رو برای ما توضیح بدن. اولین ارز دیجیتالی که توی این بازار شکل گرفتش ارز دیجیتال بیت کوین هستش که از سال 2008 توسط شخص یا اشخاصی با نام مستعار ساتوشی ناکاموتو ایجاد و راه اندازی شد که اگر اون سالها حالا داخل بازار مالی فعال بوده باشیم میدونین که سال 2008 یه بحران مالی در سطح دنیا شکل گرفتش و اصلا فلسفه شکل گیری بیت کوین هم برمیگرده به این بحران‌های مالی که در واقع شخص یا اشخاصی که نام مستعارشون ساتوشی ناکاموتو هستش می‌خواستن که یه سیستم مالی غیر متمرکزی درست بکنن که خارج از محدوده دولت‌ها باشه و دیگه اون کنترل و نظارت دولت‌ها روش نباشه که هر زمان خواستن روی اون احاطه داشته باشن. در واقع سیستمی که بیت کوین داره ازش استفاده میکنه تکنولوژی به اسم بلاک چین هستش که از دهه 90 میلادی روی کار اومد. یه تکنولوژی خیلی جدید نیستش که سال 2008 ایجاد شده باشه، ولی نکته مهمش اینه که استفاده اون سالها ازش نمیشد. در واقع تو سال 2008 که ساتوشی ناکاموتو اومد از سیستم بلاکچین استفاده کردش، اولین استفاده عملی از این تکنولوژی بود که دیگه بعد از اون هم به خاطر اینکه بعد مالی بود مورد استفاده و حالا اقبال عمومی قرار گرفت و در نهایت کلی ارز دیجیتال مختلف هم بعد از اون داخل این بازار شکل گرفتش. ارز دیجیتال دیگه ای که باز خیلی معروف هستش ارز اتریومه که برخلاف بیت کوین که صرفا حالا جنبه پرداختی یا جنبه ذخیره سازی بیشتر داره شبیه به طلا، اومده که یه کارایی رو داشته باشه، یه سری ارزهای دیگه، یه سری توکن های دیگر رو ما بتونیم بر بستر شبکه اتریوم ایجاد و راه اندازی بکنیم. یه ارز دیجیتال معروف دیگه که داخل این بازار خیلی هم مورد استفاده هستش استیبل کوینی به اسم تتر هستش که معادل $1 آمریکا هست و توسط یک کمپانی آمریکایی داره پشتیبانی میشه که همیشه ارزشش $1 هست. اگر شما در سطح دنیا ارز تتر رو خریداری بکنید هیچ سودآوری خاصی براتون نداره، ولی خب متاسفانه برای مایی که داخل ایران هستیم به خاطر نوسانات قیمتی که برای قیمت دلار همیشه داریم ارز تتر هم از
این موضوع داره نشأت میگیره و اون نوسانات قیمتی روی ارز تتر هم اتفاق میفته. در واقع هر موقعی که قیمت دلار افزایش پیدا بکنه، تتر هم افزایش پیدا میکنه، دلار کاهش پیدا بکنه، تتر هم داخل ایران کاهش قیمت داره. که حالا استیبل کوین های دیگه شبیه به تتر هم ما داخل بازار داریم، مثل USDC یا ارزهای مثل دای که البته معروف ترین و پر استفاده ترینشون همون ارز تتر هستش. ارزهای دیگه‌ای که باز داخل این بازار داریم، احتمالاً یه سری از عزیزان اسمش رو شنیدن، ارزی به اسم دوج کوین هستش که اون ابتدایی که حالا ایجاد و راه اندازی شد بیشتر جنبه فان داشت. این ارز دیجیتال رو اگر داخل سایتش حالا عزیزان مراجعه کرده باشن و خونده باشن میدونن که یه ارز دیجیتالی هستش که بر اساس فان بودن و حالا یه جنبه غیر کاربردی بیشتر ایجاد شد. ولی تقریبا 4-5 سال پیش که ایلان ماسک اومد از اون حمایت کردش، گفتش که میخوام از این ارز دیجیتال استفاده بکنم توی سیستم های پرداختی مختلف، اقبال عمومی به سمت این ارز دیجیتال هم حرکت کرد و در نهایت جزء ارزهای دیجیتال بزرگ این بازار شد. ارزهای دیگه‌ای که باز داخل این بازار داریم، احتمالاً تلگرام رو دارین استفاده میکنین دیگه. بر بستر تلگرام ابتدا سال 2017 خود پاول دوروف اومد گفتش که ما یه ارز اولیه برگزار کردیم، ارزی به اسم تون رو می‌خوایم بالا بیاریم، به خاطر حالا فشارهایی که از سمت SEC یا کمیسیون بورس اوراق بهادار آمریکا بود. این ارز اونجا متوقف شد. گفتن که یه بنیاد غیر متمرکز دیگه وضعیت توسعه این پروژه رو به عهده میگیره که اسمش هم تون شد. در نهایت شکل گرفته شد. الان ارزی هستش که داخل تلگرام داره مورد استفاده قرار میگیره و واسه پرداختی‌ها هستش. بر بستر این شبکه تون که شبیه به پروژه اتریوم هستش، کلی ایردراپ که توی ماه‌های اخیر سر و صدای زیادی کردن هم شکل گرفته، مثل حالا پروژه نات کوین، مثل پروژه همستر، مثل پروژه داکس، که اینها هم هر کدوم ارزهای دیجیتالی هستن که کاربردهای خاص خودشون رو دارن. امروزی که ما داریم با هم دیگه صحبت میکنیم چند میلیون ارز دیجیتال مختلف توی این بازار هست، ولی لزوما همه اونها ارزهایی نیستن که کاربردی باشن یا ارزش سرمایه گذاری کردن و خرید کردن داشته باشن. بزرگترین و معروفترین ارز دیجیتال این بازار که جزء 10 دارایی برتر دنیا هم الان طبقه بندی شده، خود بیت کوین هستش که یه سری کشورها مثل السالوادور یا حتی خود آمریکا دنبال این هستن که ذخیره استراتژیک بیت کوین هم برای خودشون ایجاد بکنن. بسیار عالی. پس الان ما 10 رمز ارز پرکاربرد داریم. توی ایران هم به همین ترتیبه، یعنی توی ایران هم همین ترتیب امنیت رعایت میشه، یا آیا رمز ارزی وجود داره که مثلا توی اروپا یا توی حالا جنوب شرق آسیا داره استفاده میشه ولی توی ایران کاربردی نداره و یا با اقبال روبرو نشه؟ یه نکته رو من فقط اصلاح بکنم، 10 ارز دیجیتال برتر نداریم ما، جزء 10 دارایی که تو سطح دنیا هستش، مثل سهام مایکروسافت، مثل سهام اوکی. گوگل، بیت کوین جزء این 10 دارایی دارایی برتر برتر. الان از نظر حجم بازار و مارکت کپ طبقه بندی شده که بزرگترین دارایی دنیا در حال حاضر هم خود طلا طلا هستش. هست. بله بسیار. یه سری از این ارزهای دیجیتال قاعدتاً به خاطر اون حجمه‌ای که هستش، به خاطر اون اقبالی که همیشه تو کامیونیتی ایران وجود داره، از سمت ایران هستش که بعضی وقتا پروموت میشه، مثل دقیقاً چند سال پیش که پروژه‌ای به اسم کینگ مانی یا ارزهایی مثل فوین کوین و ارزهای این قبیل توی ایران و حالا یه سری کشورهای آسیایی بیشتر شکل گرفتش که در نهایت همشون هم به سمت اسکم بودن و کلاهبرداری بودن رفتن، که حالا تو ادامه وبینار به این مبحث می‌پردازیم که اصلا چطور میشه اینها رو تشخیص داد. ولی در سطح دنیا اگر نگاه بکنیم، 2 تا سایت مرجع و معروف هستن که عزیزان حالا میتونن به این سایت ها مراجعه بکنن و لیست ارزهای دیجیتال برتر رو به ترتیب مارکت کپ یا حجم بازارشون مشاهده بکنن. یکی سایت coinmarketcap.com هستش، یکی هم سایت coingeco.com هستش که داخل این سایت هم ارزهای دیجیتال مختلف رو اومده قرار داده، از نظر تغییرات قیمت، از نظر اینکه داخل کدوم صرافی میتونیم مثلا خرید و فروششون بکنیم، تغییرات قیمتشون چه جور هستش، مارکت کپشون چه جور هستش، دیتایی در ارتباط با اینکه هر کدوم از این ارزهای دیجیتال چه تعداد از واحدهاشون الان در گردش هستش میتونیم خرید و فروش بکنیم، داخل این سایت ها هست. صرافی‌های برتر هم توی این حوزه داخل این سایت ها طبقه بندی شدن که میتونیم از نظر باز حجم بازار و معاملاتی که دارن اونها رو به طور کامل مشاهده بکنیم. خب این بحث ارز دیجیتال یک مبنای مبادلاتی جدیده، یک ابزار مبادلاتی جدید. دقیقاً. آیا واقعاً این همه افرادی که ادعای تخصص توی این حوزه میکنن، میخوام بریم سمت مسائل حقوقی قضیه و دقیقاً موارد و چالش‌های حقوقی حوزه رمز ارزها رو افرادی به وجود میارن که قصد سوء استفاده دارن. دقیقاً. مبنای تشخیص فردی که میخواد سوء استفاده کنه یا کسی که میخواد واقعاً خدمت برسونه، آموزش بده و همراهی کنه توی کسب سود شما مشخص نیست. دقیقاً نمیتونیم بگیم آقا این فرد هست، این فرد نیست و غیره. برمیگرده به رزومه، تبحر
و اعتمادی که حالا باید اتفاق بیفته. ولی نکته خیلی بزرگی که توی کشور ما الان وجود داره اینه که به محض اینکه شما هر پلتفرمی رو میچرخونی، تبلیغات حالا بلاگری توی این حوزه رمز ارزها و آموزش‌ها و صرافی‌ها و غیره است. یکم در مورد این موضوع برامون توضیح بده که می‌خوایم بریم وارد فاز حقوقی بشیم. این افراد چالش‌های حقوقی این حوزه رو درست می‌کنن. یه دو سه تا گرا بهمون بده، افراد رو بتونیم تشخیصشون بدیم. الان تو فضای اینستاگرام به خاطر اینکه خب خیلی مردم از اینستاگرام استفاده میکنن، یه سری از افراد متاسفانه دارن سوء استفاده میکنن و با شوآف کردن دنبال این هستن که مردم رو به سمت خودشون بکشونن، با این عنوان که ما داریم بهتون آموزش رایگان میدیم، سیگنال رایگان میدیم، تحلیل رایگان میدیم، شما بیاین فقط استفاده بکنید که در نهایت توی این حوزه سود بکنید، فقط سود بکنید. با این دون پاشیدن قدم بعدیشون چیه؟ دقیقاً. حالا این قدم بعدیشون چی هستش؟ برمیگرده به اینکه یه مقدار تو دل این ماجرا بریم، اون شخص رو بریم بررسی بکنیم. مثلا یه سری از این افراد که حالا نمیدونم اسم میتونیم بیاریم یا نه، افرادی که خارج کشور هستن. خارج از کشور رو بله. آره. مثلا یه شخصی هستش که احتمالاً بعضی از عزیزانی هم که داخل لایف هستن میشناسنش به اسم علی حسنی، که خودش رو کارآفرین معرفی میکنه. از چند سال پیش که داخل ایران بود، بعدش مهاجرت کرد دبی، شروع کردش به معرفی ارزهای دیجیتالی که از سمت خودش و تیمش ایجاد راه اندازی میشه. ما اینا رو داخل یه سری سایت ها هستن که میتونیم بررسی بکنیم که چجور اصلا ارز ایجاد شده، از مبناشون دقیقاً چی هستش، از کجا اصلا نشأت گرفته، اصلا اون ارز وجهه بین‌المللی داره یا نه، داخل صرافی‌های بزرگ لیست شده یا نه، مراجع بین‌المللی اصلا راجع به اون پروژه یا اون ارز دیجیتال اصلا صحبت میکنن یا نه. اینا رو کامل میتونیم متوجه بشیم. حالا این شخص میاد داخل کانال تلگرامی و پیج اینستای خودش ادعا میکنه که من میخوام بهتون سود برسونم. تو وهله اولم برای اینکه مردم بهش اعتماد بکنن، میاد چند تا تحلیل و سیگنالی که برای ارزهای بزرگ بازار هست، مثل ارز اتریوم، مثل ارز بیت کوین، مثل ارز بی ام بی یا پروژه‌های این شکلی که دیگه شناخته شده هست و همه میدونن، راجع به اونا میذاره. یا مثلا همین چند هفته گذشته که خود ترامپ میخواست روی کار بیاد، یه ارز دیجیتالی بالا آوردش داخل توییترش، معرفی کرد به اسم ترامپ. این رو اومده بود داخل کانالش گذاشته بود که ببینید من اینو معرفی کردم، مثلا تو کمتر از 24 ساعت، 48 ساعت 100%، 200%، 1000%، 2000% این سود داده. پس ببینید من خیرخواهتونم، ببینید من دارم بهتون رایگان اینها رو آموزش اعتماد می‌کنید. دقیقاً. این دون پاشیه رو که انجام داد، بعدش میگه که خب شما اینو دیدین، رزومه منو دیدین که چطور بهتون سود رسوندم، رأس ساعت فلان روز فلان آماده باشین، فلان مقدار ارز بی ام بی یا ارز تتر داخل کیف پولتون آماده داشته باشین. ارز بعدی که قرار هستش که این شکلی بهتون 100%، 200% سود بده، من قرار هستش که بهتون معرفی بکنم. که حالا اون معرفی که انجام میده دیگه بماند که پروژه‌ای هستش که از سمت خودش از قبل رفته، خب اون توکن رو ایجاد کرده، یه هزینه کوچیکی واسش پرداخت کرده که اصلا هزینه‌ای که میکنه هزینه آنچنانی نیست، به چشم نمیاد در مقابل هزینه‌های چند ده هزار دلاری یا چند صد هزار دلاری یا حتی چند میلیون دلاری که میتونه از این را به دست بیاره. و در نهایت مردمی که فریب این افراد رو میخورن، میان خرید اون ارز دیجیتال رو به واسطه اون معرفی و اون رزومه سازی که اتفاق افتاده انجام میدن. فرض بکنید که همین فرد داخل کانال تلگرامیش 500,000 نفر عضو باشن، از این 500,000 نفر 50,000 نفرشون، یعنی فقط 10%، نفری $100 بیان از اون ارز دیجیتال خریداری بکنن. خودتون دیگه محاسبه بکنید که چه رقم عظیمی میشه که میادش رو اون ارز دیجیتال وارد میشه و این فرد که خودش رفته اون ارز دیجیتال رو ایجاد کرده، رو نقطه اوج زمانی که دیگه خودش یه جورایی راضی بشه، فروش پیدا میکنه، ارز شروع میکنه به ریزش. داخل کانالش هم اعلام میکنه، میگه که من اینجا گفتم بفروشی، ولی خب اون جایی که میگه بفروشی سنگین خودش دیگه فروخته، ارز دیگه کندلای منفی زده ریخته. افرادی که رفتن همینجوری پله پله رو قیمت‌های بالا خریدن متضرر میشن و سرمایه‌شون این شکلی از بین میره. توی چند سال گذشته بارها حالا جلوی مراجع قضایی یه سری تجمعات این شکلی شکل گرفته مسالمت آمیز که افرادی که حالا مال باخته این شخص بودن یا افرادی مشابه این شخص بودن اومدن اعتراض خودشون رو اعلام کردن که حالا مراجع ذی صلاح بیان و یه اقدام قضایی رو برای بازگشت حالا این افراد به کشور انجام بدن. ولی خب متاسفانه همیشه نمیشه این کار رو به درستی انجام داد. اون نوتیف اتفاق نمیفته از طریق پلیس بین‌المللی، چون بحث کلاهبرداری باید اثبات بشه و نوتیف ها اصولا در جامعه بین‌المللی برای جرایم خاص فعال میشه که افراد رو بر اساس قوانین استرداد بین‌المللی مسترد میکنن به کشورش. حالا اینجا من یه نکته هم باز اضافه بکنم، این یکی از روش‌های کلاهبرداری بود که اتفاق میفته. باز تو همین فاز آموزش رایگان و تحلیل رایگان اگر حرکت بکنیم، یه سری از افراد الان تو
شبکه‌های اجتماعی متاسفانه تو چند ماه گذشته شکل گرفته که کاری که دارن انجام میدن، اقداماتی که دارن انجام میدن مشابه چند سال پیش هستش که یه سری بلاگرها میرفتن ترکیه و حالا کشورهای اطراف یه مقدار شعاف زیاد انجام میدادن، میگفتن که پولی که ما به دست میاریم از کجا هستش، مردم میخوایم بدونی، ما میریم تو فلان سایت شهروندی پول میذاریم، ببینید چقدر راحت پولمون رشد میکنه. مشابه این الان توی این حوزه شکل گرفته. حالا بررسی که خود من توی این زمینه انجام دادم، یه ویدیوی جامع هم راجبش داخل کانال تلگرامم گذاشتم، اینه که الان افراد دارن میان میگن که ما آموزش رایگان بهتون میدیم، سیگنال رایگان هم میدیم، ولی تو اون آموزشی که دارن میگن تو صرافی که ما بهتون معرفی میکنیم برین تریدای خودتون رو انجام بدین. چرا؟ به خاطر اینکه این ردیف مزایا رو داره. حالا صرافی که معرفی میکنن صرافی که اصلا هیچ ریشه ای نداره. ما داخل همون دو تا سایت مرجعی که اول صحبتام گفتم، یعنی سایت کوین مارکت کپ و کوین جکو میریم بررسی میکنیم، اصلا اسم این صرافی‌ها رو نمی‌بینیم. ضمن این که وقتی میریم این بلاگرهای مجازی رو بررسی میکنیم، صرافی‌هایی که معرفی کردن و کنار همدیگه میذاریم، میبینیم که فقط آدرس دامنه ها هستش که تغییر کرده، لوگوها هستش که تغییر کرده، ولی کلیت پلتفرم عیناً کپی شده. مشابه دقیقاً سایت‌های شرط‌بندی که فقط اسم دامنه و لوگو بودش که تغییر میکردش و الان هم داره یه کلاهبرداری توی این زمینه اتفاق میفته. چون وقتی افراد میان داخل صرافی‌هایی که این بلاگرها به شکلی معرفی میکنن، سرمایه خودشون رو میذارن، عملا اون شخص میتونه داخل اون صرافی هر کاری انجام بده، چون صرافی دست خودش هستش دیگه، هر زمان بخواد میاد افراد رو به اصطلاح لیکوید میکنه. افرادی که توی حوزه ما معاملات پر ریسکی به اسم فیوچرز انجام میدن، یه ریسکی که توی این معاملات وجود داره اینه که اگه به اون نقطه لیکویدیشن برسه، افراد کل سرمایه‌ای که داخل اون پوزیشن یا اون معامله خودشون گذاشتن رو از دست میدن، که اتفاقی هستش که بارها داخل این سایت ها میتونه تکرار بشه. کندل سازی هایی که داخل این سایت ها میتونه اتفاق بیفته و در نهایت باعث بشه که افراد به این واسطه سرمایه‌شون رو از دست بدن. یا ادعای دیگه‌ای که باز این افراد میکنن اینه که صرافی که ما بهتون معرفی میکنیم غیر متمرکز هستش. صرافی متمرکز شبیه بایننس و کوکوین و امثال اینها نیستش که یک کشور دیگه، یه شخص دیگه که توی کشورهای دیگه هست پشت اونها باشه، هر زمان که اراده کرد بخواد حساب صرافی شما رو ببنده. شما کیف پول خودتون رو داخل این صرافی غیر متمرکز دارین متصل میکنین. ولی دقیقاً ریسک بزرگ ماجرا اینجاست که وقتی طرف میاد کل دارایی و مبلغ خودش رو داخل یک کیف پول قرار میده، اون کیف پول رو وصل میکنه به صرافی که هیچ اسمی ازش تو مراجع بین المللی نیست، اینجا هم دوباره خالی کردن اون کیف پوله میتونه اتفاق بیفته. باز اگر بخوام مشابه این رو در ارتباط با سایت‌های شرط‌بندی مثال بزنم، تو سایت‌های شرط‌بندی هم افراد می‌آمدن کارت بانکی خودشون رو وارد می‌کردن، اطلاعاتش رو خرید انجام می‌دادن، بعد می‌آمدن این افراد فیشینگ می‌کردن و کل اون حساب بانکیشون رو خالی می‌کردن. بسیار هم عالی. اینجور که معلومه خیلی پیچیده‌تر از اون چیزی که ما فکر می‌کردیم. 17-18 دقیقه هست که خدمت شما هستیم. یه دونه سوال رو جواب میدیم. آقای آرش احمدی گفتن استیک رو هم توضیح استیک کردن. استیک یا استیک، حالا اصطلاحات صرف شماست. بفرمایید. استیک کردن یه روشی هستش که حالا تو حوزه ما وجود داره برای یه سری از پروژه ها و ارزهای دیجیتال هستش که افراد اگر بخوان یه سود سالانه تخمینی به دست بیارن، میتونن ارز دیجیتال خودشون رو داخل یه سری پلتفرم ها به اصطلاح استیک یا سهام گذاری بکنن که در نهایت از اون سود سالانه تخمینی استفاده بکنن. مثلا الان اتریوم به عنوان دومین ارز برتر و بزرگ این بازار قابلیت استیک کردن رو داره. ما میتونیم داخل کیف پولی مثل سیفر که اختیار کاملش برای خودمون هستش، ارز اتریوم خودمون رو استیک بکنیم، یه سود متغیر 2 تا 5% رو به شکل سالانه دریافت بکنیم. حالا نکته‌ای که در ارتباط با این استیک کردن هستش اینه که حالا بپردازیم به یه روش کلاهبرداری دیگه که باز داخل این حوزه هست. بحث استیک کردن روشی هستش که سودی که به شماها پرداخت میکنه یه سود تخمینیه که تغییر میکنه. یعنی امروز ممکنه سودش 2% باشه، فردا که نگاه بکنین بشه 5%، دوباره پس فردا نگاه بکنین عدد متفاوت بشه. ولی پلتفرم هایی که ادعا میکنن که ما سود ثابت و تضمین شده بدون ریسک به شما پرداخت میکنیم، مثلا سالانه 50%، 60%، 100% بهتون سود میدیم، اینها 100% پلتفرم های کلاهبرداری هستن. یه سری سایت ها و اپلیکیشن ها متأسفانه تو حوزه ما از سالهای پیش به وجود اومده که فقط ادعای این رو دارن که شما بیاین پولتون رو داخل پلتفرم ما بذاریم. حالا عناوین مختلف هم براش در نظر میگیرن. یه سری‌ها میان میگن که ما یه تیم تریدر خیلی حرفه‌ای داریم که داریم این سود رو به شما پرداخت می‌کنیم، سرمایه‌تون رو شما می‌ذاری، ما داریم با پول شما کار می‌کنیم، حالا قسمتی از این سود رو داریم با شماها شریک میشیم.
یا یه سریای دیگه میگن که استیک دارین در واقع شما میکنین، ولی در واقع فرآیند استیکینگ نیست، چون استیکینگ رو ما میتونیم داخل کیف پول خودمون، حالا اون کیف پول هایی که به شکلی پشتیبانی میکنه مثل سیفر، مثل تراس بلد، دستی انجام بدیم، لازم نیست وارد یه سایت ثانویه لزوما بشیم، اونم یه سایتی که دامنش اصلا دامنه معتبری نیستش. کلا هر جا صحبت از سود ثابت و تضمین شده بود، این رو شما مشاهده کردین، دو تا پا اگه داشتین، دو تا پای دیگه هم قرض بکنین و کلا فرار بکنین، چون 99% پلتفرم هایی که همچین ادعایی دارن اسم‌های مختلف هم براش میذارن، مثل حالا فرآیند ماینینگ، مثل فرآیند تریدینگ، فرآیند حالا استیکینگ، یا اسم‌های از این دست، همشون اسکم و کلاهبرداری هست. شرایط کلی پانزی بودن هم این شکلیه که میان به شما یه سود ثابت و تضمین شده با درصد بالا رو پیشنهاد میدن، مثلا میگن که روزانه 2% شما سود بگیرین یا ماهانه 20% شما سود بگیرین، و وقتی که ما اسم این سایت ها رو تو پلتفرم های مختلف سرچ میکنیم میبینیم که هیچ اسمی ازشون نیست، اکثرا چون داخل کشورهای جهان سومی و کشورهای آسیایی این قبیل پلتفرم ها خیلی ترند میشن و مورد استقبال قرار میگیرن، اصلا تو کشورهای آمریکایی و کشورهای اروپایی اصلا جرئت ندارن که خیلی وارد بشن و فعالیت بکنن، چون خیلی سریع نظام قوی دارن، دقیقاً نظام حقوقی و قضایی قوی دارن. چند دقیقه بگم خدمت دوستان گرامی این که اگر که میخواید یک اشرافی پیدا بکنید، یک سر به دادسرای جرایم رایانه‌ای اگر بزنید و اونجا انواع و اقسام شکایاتی که مطرح شده و بی پاسخ مونده رو ببینید، یه مقدار بیشتر احتیاط میکنید. یعنی من به عنوان یه وکیل دادگستری وقتی توی این حوزه حالا فعالیتی رو انجام میدم، توی بحث دعاویش یا توی بحث احقاق حقوق افرادی که سرشون کلاه رفته، معمولاً با یک پرونده‌ای روبرو هستیم که هیچ ادله‌ای و هیچ مدارکی در اون پرونده وجود نداره. یک ایمیلی اومده، یک کدی داده شده، یک پسوردی رفته، پسوردی آمده، یا یک دوره شرکت شده و افراد اومدن در یک صرافی غیر ثبت شده، غیر دقیقاً متمرکز غیر بکنیم، متمرکز یا غیر ثبت شده، غیر ثبتی اومدن. چون غیر متمرکزا میشن اونایی که حالا ادعا میکنن کیف پولتون رو متصل بکنین، اونایی که حالا غیر معتبر هستن اونایی هستن که اصلا اسمشون داخل پلتفرم های معروف نیست. عملاً طرف اومده دسترسی کیف پول الکترونیک خودش رو به یک نفر دیگر داده و انگار که یه بسته پولی دستش بوده منتقل کرده به نفر بعدی، و اون عملی که اون آقا داشته و گرفتن پول و بردن طبق قوانین ما در ایران جرم محسوب نمی شود. عملی که انجام میدید مطابق قوانین جرم محسوب نمیشه. این که اگر میخوایم یه چیزی داریم به نام ادله اثبات، وقتی ادعایی رو مطرح میکنیم مبنی بر کلاهبرداری ارزی یا کلاهبرداری در حوزه ارز دیجیتال، باید دلایل و مدارکی وجود داشته باشد که ما بتونیم این ادعا رو اثبات بکنیم با توجه به قوانین ما و جدید بودن این قوانین در کشور ما و اینکه سیستم قضایی هنوز راهکار آنچنان دقیق برای برخورد با این گونه قضایا نداره. اغلب این گونه دعاوی به جای خوبی ختم نمیشه. یه آنترا که 2 دقیقه داشته باشیم، بعد باز دوباره میایم خدمتتون و موضوع رو با هم دیگه ادامه میدیم و سعی می‌کنیم سوالات رو هم جواب بدیم. نام کارشناس برنامه هم جناب آقای امید فدر. خب وبینار رو ادامه میدیم. موضوع رمز ارزها. یکی از دوستان پرسیده بود رمز ارز با ارز دیجیتال تفاوتی داره؟ از نظر کاربردی که حالا داخل ایران هست و افراد دارن استفاده میکنن تفاوتی نداره، ولی اگه در سطح واقعی بخوایم نگاه بکنیم، ارز دیجیتال واژه انگلیسیش رو اگر بخوایم نگاه بکنیم میشه دیجیتال کارنسی، که حالا به ارزهایی که تو سطح دنیا هست و قبل از حوزه حالا کریپتو بودش به شکلی الحاق میشه، ولی بحث ارزهای دیجیتال یا کریپتو کارنسی ها واژه درست فارسیش میشه همون رمز ارز یا ارزهای رمزنگاری شده. ولی بیشتر توی ایران ارز دیجیتال و رمز ارز رو یکی میشناسن دیگه. گفتن آقای زیایی گفتن نظامنامه رمز ارزها اومده. بله، اون نظامنامه مربوط به اون سکوهایی است که میخواهند خدمات خرید و فروش رمز ارز رو ارائه بکنند که حالا
هنوزم که هنوز اون چنان پیوستگی که باید داشته باشه رو نداره و چالش‌ها رو ادامه نمیده. اون نظامنامه مربوط به همون صرافی‌های دیجیتالی هستن یا صرافی‌های ارز دیجیتالی هستن که میخوان این خدمات رو تو این بستر ارائه بکنن، نوع تعهداتی که میذارن و غیره. یکی دیگه از دوستان یه سوالی پرسیده بود که این سایت‌های آنلاین فروش طلا. ببینید دوستان، هر جایی که کالایی به شما فروخته بشه، ما حوزه ارز دیجیتال رو تو موضوع طلا نداریم. اونجا موضوعش اصلا موضوعیتش فرق میکنه، نوع سرمایه تقریبا گذاری داریم متفاوته. تقریبا داریم. حالا شما بگین تا من تکمیلش کنم. الان این سایت هایی که به صورت آنلاین دارن طلا میفروشن، بر فرض مثال رئیس پلیس استان تهران چند روز قبل اعلام کرده بود که مثلا یک سایتی چیزی هولوش مثلا 10 تن طلا، 1 تن طلا فروخته، ولی این طلا رو به صورت موجود نداره. ما دقیقاً. در بحث پولشویی ها و در بحث معاملات سیاه یه چیزی داریم به نام خالی فروشی. طرف طلا رو نداره و این حدس رو هم میزنه. به باب مثال شما اگر فردا صبح همه کسایی که در بانک ملی حساب دارن به بانک ملی که بانک حالا ارجح این کشور هست مراجعه کنن بخوام پولشون رو بگیرن، خب بانک ملی اون هش پول رو نداره بده. ولی تو موضوع طلا که حالا اشخاص پشتیبان این قضیه هستن و امکان خب ضمانت‌های دولتی و حکومتی رو داره، ولی اینجا اشخاص هستن و امکان داره که سوء استفاده به وجود بیاد. اگر فردا صبح همه این افراد بهش مراجعه کنن، ایشون اون حجم از طلا رو موجود نداره که برگردونه. و نکته مهمتر از همه تو بحث طلا، به غیر از بحث خالی فروشی، بحث قوانین. ما هنوز قوانین فروش آنلاین طلا رو نداریم. شما یه پولی رو پرداخت می‌کنی، یه امتیازی رو میگیری که مثلا معادل حالا 5 گرم طلاست. اگر فردا مراجعه کردی و نتونستی پولت رو اون طلات رو تحویل بگیری، چه عنوانی می‌خوای به این شخص حقوقی الساق کنی و طرفو ببری دادگاه؟ و معمولاً هم مدل آموزش‌ها این گونه است که چرا 5 تومن پول تو حساب نگه داشته، 5 گرم 5 تومن بیا 1 گرم طلا بخر. ولی اون 5 میلیون تومانی که 1 گرم طلا می‌خری اصلا قابل شکایت کردن نیست. ولی هزاران نفر اون 5 میلیون تومان رو اومدن گذاشتن که میشه میلیاردها تومان که مورد سوء استفاده قرار گرفته. خب حالا من این نکته رو تکمیلش بکنم، چون در ارتباط با صرافیان پرسیده بودن. بحث خام فروشی و خالی فروشی و کلا ما تو حوزه کریپتو و بحث صرافی های ارز دیجیتال هم داریم. این مبحثی هستش که از چند سال پیش هم داخل این بازار کلا بوده. حالا اگر عزیزانی باشن که چند سال پیش هم تو بازارهای مالی فعالیت میکنن، میدونن که تقریبا سال 97 بحث سایت سکه سامن مطرح بود که حالا اومده بود طلای آنلاین میفروخت، که حالا اون سال این موضوع مطرح شد که اصلا مجوزهای لازم رو نداشته و در نهایت خالی فروشی کرده بود. این سایت بسته شد و کلی مال باخته این وسط موندن دیگه که در نهایت نتونستن به سرمایه‌هاشون برسن. ما تقریبا سال 99400 بود که مشابه همچین اتفاقی رو تو صرافی کریپتولند ایرانی هم داشتیم که این صرافی میومد به نسبت صرافی‌های دیگه‌ای که رقیبش یه جورایی توی ایران بودن، ارزا رو با قیمت پایین‌تری میداد. مثلا اگر تو صرافی X و Y قیمت تتر اون موقع بودش 50000 تومان، داخل این سایت ما میتونستیم 49500 49000 تومان ارز تتر رو بخریم. تا یه جایی هم ساپورت می‌کرد، یعنی میتونستیم خیلی راحت ارز تتر خودمون رو برداریم. ولی به واسطه این کم فروختنه، یعنی با قیمت کمتر فروختنه، مخاطبای خیلی زیادی رو تونسته بود جلب بکنه که در نهایت بس وقتی گذاشتن مراجع ذی‌صلاح روی این صرافی و حالا مدیر عاملش رو دستگیر کردن، خیلی از مردم دیگه نتونستن به ارزهای دیجیتال خودشون برسن. چرا؟ چون که اون مبلغی که حالا داخل این سایت در واقع گذاشته شده بود و قرار بودش که بهشون ارز دیجیتال پرداخت بشه، فقط یه عددی بودش که داخل این سایت و صرافی افراد میتونستن مشاهده بکنن. فقط بهشون نمایش میداد شما فرضاً 10000 تتر دارین، 1 بیت کوین اینجا دارین، ولی اینکه ما بتونیم اونو برداشت بکنیم بیاریم داخل کیف پولمون، اون بودش که ارجحیت داشت. که در نهایت این اتفاق حالا مشابهش سکه سامن بود، کریپتو لند بود، که الان هم سایت‌های فروش طلای آنلاین همینجوری قارچگونه رشد کردن که حالا متأسفانه به خاطر شرایط بد اقتصادی کشور هستش. من توصیه‌ای که دارم اینه که اگر افراد میخوان حالا طلا خریداری بکنن، ترجیحاً به صورت فیزیکی بگیرن. اگر دید سرمایه‌گذاری دارن، طلای آب شده. اگر میخوان آنلاین خریداری بکنن، خب صندوق‌های سرمایه‌گذاری که داخل بورس هستش، حداقل یه قانون‌گذاری روش هستش، اونجا خریداری بکنن. اگر محدودیت‌هایی که حالا تو بحث بورس و صندوق‌های طلا هست و نمیتونن مثل خود من به شکل قبول بکنن، دنبال این هستن که تو هر ساعتی از شبانه روز خرید و فروش‌ها رو انجام بدن، تو بازار ارز دیجیتال ما یه گروه از ارزهای دیجیتال رو داریم که پشتوانه اونها طلا هستش. اونم نه در سطح ایران، در سطح دنیا.
یکیشون شرکت پکسوس هستش که یه شرکت انگلیسیه، یه ارز دیجیتال داره به اسم پکس جی که معادل اونس جهانی طلا هستش. یعنی هر تغییر قیمتی برای این ارز اتفاق بیفته معادل اونس جهانی طلا هستش. ما با هر عددی میتونیم یه مقداری از این ارز دیجیتال پکس جی رو خریداری بکنیم که سرمایه گذاری در واقع روی طلا داشته باشیم. یه ارز دیجیتال دیگه هم هستش که برای همون کمپانی تتری هستش که استیبل کوین تتر یا USDT رو داره که ارز دیجیتالش هم XUAT هستش که افراد میتونن حالا این ارز دیجیتال هم که باز معادل اونس جهانی طلا هستش خریداری بکنن. هر دوی اینها چون شرکت‌های بین‌الملل هستن، ذخایر طلایی که حالا اومدن بر اساس اون یه توکنی رو درست کردن، یه ارز دیجیتالی رو توکنیزه کردن، ارائه کردن و به این خاطر که یه شفافیتی براشون وجود داره و تو صرافی‌های بزرگ و بین‌المللی مثل بایننس هم لیست شدن و ما میتونیم خریداری بکنیم. یه سری صرافی‌های ایرانی هم این دو تا ارز دیجیتال رو دارن که حالا افراد اگه سرچ بکنن میتونن به این صرافی‌های بزرگ ایرانی هم برسن. ولی یه نکته مهمی هم تا بحث صرافی‌های ایرانی باز شده من بگم، اگر داخل صرافی‌های ایرانی میرین خرید ارز دیجیتال انجام میدین، حتما ارزتون رو خارج بکنین که حالا خاطره‌ای مثل کریپتولند براتون تکرار نشه که حالا یه جورایی خالی فروشی بخواد اتفاق بیفته. بسیار هم عالی. یه مورد دیگه هم که مطرحه تو بحث شیوه‌های کلاهبرداری و موضوعات کلاهبرداری بحث NFT هست. راجع به NFT ها هم توضیحی اگر که امکان داره بدید و راجع به شیوه‌های کلاهبرداریش، تا بعد راجع به بحث رسیدگی به این جرایم کلاهبرداری این حوزه و محاکم چگونه به این موضوع رسیدگی میکنن صحبت. NFT ها در واقع یه نوع خیلی خاص‌تر از ارزهای دیجیتال حالا توکن ها هستن که توی این حوزه شکل گرفتن. در واقع یه سری پروژه ها مثل بیت کوین زمانی که ما یه واحد از اون رو داریم، وقتی که جابجا بکنیم تفاوتی با همدیگه نداره. من یه واحد بیت کوین داشته باشم، شما هم یه واحد داشته باشین، اینو بین همدیگه جابجا بکنیم ارزشش همون قیمتی هستش که تو صرافی‌های بین‌الملل وجود داره. ولی بحث NFT ها این شکلی نیستش. نان فانجبل توکن هستن. توکن هایی هستن که غیر مثلی، یعنی ارزش دوتای اونها لزوما برابری نمیکنه. مثلا ما میتونیم یه مثال اون رو بحث دو تا خونه مثال بزنیم. یه خونه ای که حتی تو همین منطقه قرار داره، تو یه ساختمون قرار داره، یه طبقه ای که اختلاف داشته باشن به خاطر متریالی که حالا داخل اون واحد استفاده شده، قیمت این دو تا واحد با همدیگه متفاوت هستش، با همدیگه برابری نمیکنه. دقیقاً این همین موضوعی هستش که در ارتباط با بحث NFT هم هستش. تو حوزه NFT ها یه سری از پروژه ها میان که میتونن دارایی خودشون رو به شکل دیجیتال ایجاد بکنن و خرید و فروش اونها هم داخل سایت هایی که به اسم مارکت پلیس هستن انجام میشه. الان حداقل تو این برهه زمانی که هستیم بازار NFT ها خیلی داغ نیستش، ولی مشابه کلاهبرداری که تو حوزه ارزهای دیجیتال هستش، یعنی خودشون افراد بیان ارز دیجیتال رو معرفی بکنن و به قول معروف به مردم غالب بکنن، تو حوزه NFT ها میتونه عیناً اتفاق بیفته. افراد خودشون بیان NFT خودشون، کالکشن NFT خودشون رو ایجاد بکنن، یه شعاف شدیدی بکنن که این کالکشن خیلی ارزشمنده، قراره که خیلی اتفاقات خوبی براش بیفته، رو قیمت‌های بالا به مردم بفروشن و در نهایت سود اصلی رو خودشون ببرن و متضرر کسایی بشن که رفتن این کالکشن ها یا این NFT ها رو خریداری کردن. بسیار هم عالی. این هم حوزه NFT ها. دوستی گفتن که چرا قابل شکایت نیست وقتی اعداد ریز می شود، مثلا 5 میلیون تومان و شما باید 3 ماه 4 ماه توی محاکم این و اینور بری تا بتونی حالا ادعات اگر اثبات بکنی حق و حقوقتو بگیری. واقعا عقل سلیم میگه که دنبالش نگیرید. و همین موضوع ریز بودن سرمایه گذاری ها، یعنی تسهیل جذب ریز سرمایه ها، یک روش شده برای کلاهبرداری و که دوستان دارن به خوبی ازش بهره میبرن. صرافی های ایرانی کدام یکی بهترند؟ اگر میدونید صلاح جواب بدید. چند تا صرافی هستش که حالا خیلی ما اسمشون رو میشنویم، مثل نوبیتکس، مثل صرافی تبدیل، مثل صرافی بیت پین که جزء صرافی‌های بزرگ ایرانی هستن. ولی حتی تو استفاده از این صرافی هم باز همون توصیه‌ای که قبل‌تر من گفتم رو بهتون دارم. خرید ارز دیجیتالی انجام میدین، تو صرافی نگهداری نکنین، اون رو به کیف پول خودتون منتقل بکنید. این موضوع صرفا در ارتباط با صرافی‌های ایرانی هم نیست، در ارتباط با صرافی‌های بین‌المللی هم همین ماجرا ست می‌کنه. اونجا هم اگه ارزی رو می‌خرین حتما به کیف پول خودتون منتقل بکنین، مگر اینکه داستانی که دارین داستان ترید کردن باشه که دیگه اونجوری مجبور هستیم که ریسک بکنیم و اون مقدار دارایی خودمون رو داخل صرافی برای حالا ترید کردن و معامله کردن نگهداری بکنیم. ولی اگه دید سرمایه گذاری دارین حتما به کیف پول منتقل باز بشه. هم چیزی شبیه پیشینه، رزومه و این چیزا در مورد صرافی ها وجود داره
که میتواند مثلا رزومه صرافی که داره 10 سال کار میکنه، 5 سال کار میکنه و هیچ خللی ایجاد نکرده، خب بهتر از سایر صرافی ها باشه و میشه به اونها مراجعه کرد و از طریق اونها این کار انجام. به عنوان چند تا راهکار برای اینکه جلوی کلاهبرداری ها گرفته بشه، چه چیزهایی رو میشه گفت در هر حوزه‌ای از مواردی که کلاهبرداری ها رو اشاره کردیم؟ بگید که چه راهکارهایی رو میشه داشت که جلوگیری کنیم از اینکه سر افراد کلاه بره. در واقع مهمترین اصلی که حالا میتونیم بهش استناد بکنیم بحث اینه که هر جا شما صحبت از سود ثابت و تضمین شده دیدید یا یه ادعایی دیدین که خلاف واقع بود، دور از ذهن بود، یه جورایی باید اونجا فرار بکنید، چون احتمالاً اونجا به احتمال 99% قرار هستش که یه کلاهبرداری اتفاق بیفته. مثلا افراد وقتی میان میگن که ما یه کانال تحلیل و سیگنال داریم که روزانه 100% 200% قرار هستش که سرمایه شما رو اینجا رشد بدیم، خب این یه جورایی خلاف واقع هستش دیگه، چون اگر قرار بود این اتفاق بیفته خب طرف خودش در وهله اول میامد سرمایه خودش رو اونجا قرار میداد، با اون تحلیل سرمایه خودش رو اینجوری تصاعدی رشد میدادش. ولی در عمل وقتی که اون شخصی که داره تحلیل میکنه یه سری سیگنال رو تحلیل میذاره، بیاریمش تو بحث معامله کردن و ترید کردن، میبینیم که خیلی حرفی برای گفتن نداره. مورد دیگه ای که باز داخل این حوزه خیلی زیاد هستش اینه که اگر میخوان ارز دیجیتالی بخرن، داخل سایت های مرجعی که توی این حوزه هست مثل سایت کوین مارکت کپ و کوین جکو، اسمشون رو سرچ بکنن. یه قسمتی توی این سایت ها داره به اسم مارکت. توی قسمت مارکت برن ببینن که چه صرافیایی این پروژه یا این ارز دیجیتال رو لیست کرده. اگه صرفا حالا صرافی‌های غیر متمرکز مثل یونی سواب، مثل پنکیک سواب یا صرافی‌هایی مثل ریدیوم و حالا صرافی جوپیتر که صرافی‌های غیر متمرکز هستن این پروژه ها لیست بودن، بهتر هستش که اگر تخصص کافی و تجربه کافی توی این حوزه ندارن از اون پروژه ها دوری بکنن. ولی اگر صرافی‌های معروفی مثل حالا بایننس، صرافی اوکی ایکس، صرافی بای بیت، صرافی کوکوین یا صرافی‌هایی مثل اینها، صرافی کوین بیس اومده بودن اون پروژه رو لیست کرده بودن، یه جورایی قابل اطمینان هست و میتونیم اون پروژه یا اون ارز دیجیتال رو خریداری بکنیم. احتمال اسکم بودن و کلاهبرداری بودن اون نزدیک به صفر میرسه. ضمن اینکه اگرم قرار هست وارد صرافی بشن، چون این موضوع هم باز خیلی الان داخل رسانه هایی که هستش اینستاگرام و تلگرام اتفاق میفته، اگر میخوان تو صرافی وارد بشن، خریدی انجام بدن، تریدی انجام بدن، اسم اون صرافی رو باز داخل این سایت های مرجع سرچ بکنن ببینن که رتبه و جایگاه اون صرافی کجا هستش. مثلا یه اتفاقی که تو سال 2022 تو حوزه ارز دیجیتال و حالا بازار ما افتادش این بودش که یه صرافی معروف آمریکایی توی این حوزه بود به اسم صرافی FTX که اومده بود همین خالی فروشیه رو انجام داده بود، کلی ارز دیجیتال فروخته بود به مردم که در نهایت وقتی مردم متوجه شدن که کل ارزهای دیجیتالی که اومدن داخل این سایت خریداری کردن موجودیش عیناً نیستش، هجوم آوردن برای برداشت ارزششون و در نهایت این صرافی ورشکست شد و الان کاربرایی که بعضا آمریکایی هم بودن و داخل این صرافی فعالیت میکردن، بعد از تقریبا 3 سال هنوز نتونستن به سرمایه های خودشون دست پیدا بکنن. حالا اون که دیگه آمریکایی بود، یه جورایی مراجع آمریکایی یه جورایی پشت قضیه رو گرفتن و پیگیری کردن، اینجوری وضعیتش بود. حالا دیگه شما فکر بکنید ما که داخل یک کشور تحریم شده داریم زندگی میکنیم و یه سری صرافی‌های نامعتبر و حالا ناشناخته به معرفی میشه که سرمایه‌مون رو ببریم داخلشون وارد بکنیم، دیگه چه فاجعه هایی میتونه اتفاق بیفته. همیشه صرافی رو اسمشون رو داخل این سایت‌ها سرچ بکنید. یه قسمتی به اسم پروف آف رزرو باید براشون وجود داشته باشه یا اثبات دارایی هاشون، که در واقع بعد از اتفاقی که برای صرافی FTX افتاد این موضوع پروف آف رزرو مطرح شدش که صرافی‌ها بیان دارایی های خودشون رو به نمایش بذارن که افراد ببینن که وقتی رفتن داخل یه صرافی یه سرمایه رو وارد کردن، آیا اون صرافی معادل اون رو ارز دیجیتال داره که بهشون پرداخت بکنه یا نه. خب ادامه میدیم مطلب رو. دوستان یکم حافظه تاریخی داشته باشید. ما 2-3 سال قبل موضوع بورس رو داشتیم. قبل از اون موضوع همین کینگ مانی و سرمایه گذاری توی حوزه طلا رو داشتیم. توی سال 98 کریپتولند رو حتی داشتیم. کریپتولند رو داشتیم. توی سال 98 باز هم داستان بورس رو داشتیم. یعنی حوزه های تخصصی که روش کار کردن در اونها آموزش میطلبه. روش کار کردن در اونها جزئیات داره، ریز جزئیات داره. قواعد حقوقی، بر فرض مثال شما رفتی توی یک شرکتی سرمایه گذاری کردی و حالا همراه شدی یه سری منافع رو ببری، اون چیدمان حقوقی دارد برای خودش و قابل رسیدگی است.
رفتی سهام یک شرکتی رو در سازمان بورس کشور خریدی، اون سهام افت کرده، حالا سرمایه‌ات از بین رفته، شما سرمایه گذاری کردی. عملا اگر مثلا حالا کشور نخواد فضای امنیتی به وجود نیاره و فضا رو آروم نگه نداره، اصلا از این چیزا میتونه حمایت نکنه. اینکه مردم میان جلوی بورس صف میکشن آقا سرمایه من از بین رفت، شما در سرمایه گذاری اختیار داشتی، مختار بودی، اومدی سرمایه گذاری کردی ولی دانش نداشتی. اون نداشتن دانش باعث شده ضرر بکنه، کسی پول تو رو نخورده. توی این حوزه رمز ارزها حتما دانش خیلی کمک میکنه. دانش کمک میکنه که رفتاری رو که بر فرض مثال اگر حقت خورده شد، اگر پولت رفت، نتونی در محاکم اثباتش بکنی، انجام ندی. ما دو تا قسمت داریم، یکی داستان جرایم رایانه‌ای که به موضوع رمز ارزها و جرایم موضوع رمز ارزها اونجا رسیدگی میشه، و موضوع بعدی بحث پلیس فضای تولید و تبادل اطلاعات ایران، یعنی پلیس فتا. پلیس فتا هم این گونه موارد رو پیگیری میکنه. ولی یه ماده قانونی براتون میخونم برابر ماده 13 قانون جرایم رایانه‌ای. کلاهبرداری رایانه‌ای به طور مشخص به عنوان هر گونه رفتار غیر مجاز که به منظور به دست آوردن وجه، مال، خدمات یا امتیازات مالی انجام بشه تعریف میشه. اگر حقوقدان هستید میدونید که این ماده بسیار کلی است و مصادیقش رو اگر بخوایم احساب بکنیم خیلی، یعنی بخوایم محصور بکنیم خیلی سخته. کدوم رفتار رو بیایم به این تطبیق بدیم، کدوم رفتار مطابق این ماده هست، کدوم رفتار مطابق این ماده نیست، این دفاع میطلبه در محاکم. یعنی باید ادله اثباتی وجود داشته باشد، رفتاری هم باشد که مطابق این ماده قانونی باشد که محاکم به اون شکایت شما اعتنا کنند، طرف مقابل شما رو بخوان. حالا باز امکان داره اون نفر یه سری دفاعیاتی رو انجام بده که معنی تعقیب بخوره و مبرا بشه از اون اتهام. پس حوزه تخصصی است، حتما توش آموزش ببینید، قوانینش رو ببینید. اگر قوانین یک حوزه اجمالی بود، از سرمایه گذاری توی اون حوزه فاصله بگیرید، چون اگر اتفاقی افتاد نمیتونید حق حقوقتون رو بگیرید. توی بحث حالا تکنیکال خود دانش رمز ارزها، بحث مبادلات و معاملاتش، خب من تخصصی ندارم، ولی الان چیزها و نکاتی رو شنیدم که اصلا تصوراتم کاملا 180 درجه متفاوت شد. و به عنوان نکته‌ای که قبل از اینکه بخوایم به سوالات پاسخ بدیم جا مونده باشه و بگیم، بحث موضوع پولشویی توی حوزه رمز ارز است. یه توضیح کوتاهی هم توی این حوزه بدید. من قبل اینکه این موضوع رو توضیح بدم یه نکته کلی رو اول بگم. به شکل کلی تاریخ مدام تکرار میشه، یعنی قبلا توی ایران بحثایی مثل گلکوست و حالا پروژه های این شکلی بود که سرمایه مردم رو به واسطه حالا پروژه هایی که در واقع پانزی و هرمی بودن به سرقت بردن. امروز ما داریم مشابه اون رو توی یه حوزه نوین‌تر مشاهده می‌کنیم که حوزه ارز دیجیتال بیشتر هستش که داره اتفاق میفته. همون روش هستش ولی فقط یه رنگ و بوی جدیدی پیدا کرده. یا همون سایت‌های شهرداری که چند سال پیش بود سرمایه زیادی از مردم رفتش، مشابه اون رو الان داریم ما تو حوزه ارز دیجیتال می‌بینیم. پس فقط رنگ و بوش داره عوض میشه، داره لباس یه جورایی جذاب‌تری، جدیدتر و جذابتری رو به تن میکنه. پس اگه شما با یه روش کلی آشنا بشین دیگه تو دام روش‌های کلاهبرداری مدام قرار نمیگیرید. بحث پولشویی که توی حوزه ما خیلی زیاد اتفاق میفته اینه که یه سری آگهی‌ها رو افراد داخل حالا سایت‌هایی مثل دیوار و شیپور یا حتی کانال‌های تلگرامی ممکنه مشاهده بکنن که بهشون بگه که شما میتونید روزانه چند میلیون تومان خیلی راحت و بی دردسر درآمد داشته باشین. چطوری؟ برید تو سایت صرافی که ما بهتون اعلام می‌کنیم یه ثبت نام بکنید، کارت بانکی ثبت کنید، همه مشخصات رو ایجاد بکنید. ما به این خاطر که خودمون نمیتونیم این فرآیند رو طی بکنیم، حالا مبالغ زیادی می‌خوایم وارد این حوزه بکنیم، داریم این اطلاعات رو از شما میگیریم، با حساب شما کار میکنیم، یه مبلغی رو به حساب شماها واریز میکنیم. ولی در واقع اینجا داره یه پولشویی اتفاق میفته. خود صرافی‌ها هم اگر توی قسمت قوانینش برید بارها این موضوع رو اومدن گوشزد کردن، اومدن تاکید کردن که حسابتون رو به هیچ شخصی نباید واگذار بکنید. اگر این کار رو بکنین مصداق پولشویی اتفاق افتاده و حالا مراجع ذی‌صلاح ممکن هستش که به خاطر کلاهبرداری اتفاق افتاده سراغتون بیاد که متاسفانه به خاطر اون طمع درآمدزایی که بی دردسر هست و برای خیلی از افراد ممکنه جا بیفته، افراد میرن دوباره تو دام این روش هم میافتن و به این واسطه هم ممکن هستش که سرشون کلاه بره و در نهایت سرمایه‌های زیادی رو باید پرداخت بکنن، باید یه جورایی بازپس بدن. بسیار هم عالی. موضوع پولشویی اینگونه است که از نظر حقوقی یک منشأ آلوده‌ای وجود داره، منابعی از اون منشأ آلوده مثل فروش مواد مخدر ایجاد شده و
حالا وقتی به صورت رمز ارز مبالغ جابجا میشه دیگه اثری از تبادل پول اتفاق نمیفته و چون قابل رصد و شناسایی از طریق سیستم قضایی و امور حالا داخلی نظارتی داخلی کشور ما نیست، شده یک ابزار جالب برای افرادی که این کار رو انجام میدن. ولی این رو بدونید که بحث پولشویی توی دنیا یک سازمانی رو به پشت سر خودش داره به نام FATF و موردی که ما الان بین موکلین خودمون داریم این هست که پیشنهاد میکنن توی منطقه آقا ملک تو بفروش، چرا مثلا حالا 20 میلیارد تومان ما به تو 22 میلیارد تومان میدیم رمز ارز، صرافی هم مثلا در ترکیه و غیره. شما اینو مطمئن باشید که اگر اون پول منشأ آلوده داشته باشه و پول خارجی باشد که حالا ارز معمولا ارز خارجی هست، رمز ارز خارجی است و از طریق FATF و یا سایر نهادهایی که این موضوع رو دارن رصد و پیگیری میکنن تشخیص داده بشه که منشأ پولشویی داره اون پولها، قطعا اون حساب‌ها بلاک خواهد شد و به صورت ریشه‌ای عمل میکنن، یعنی به هر حساب الکترونیکی دیگری هم که منتقل شده باشه اون حساب‌ها هم بلاک خواهد شد و سرمایه شما از بین خواهد رفت. شما در ایران سند ملکت رو منتقل کردید، در خارج از کشور رمز ارز دریافت کردید که خب دیگه اینم یه کفش آهنی میخواد و محاکم کشور که بتونی حق و حقوقت رو پس بگیری. یه نکته ای رو من اینجا فقط اضافه بکنم در ارتباط با این روش کلاهبرداری، منی که داخل این حوزه فعال هستم خب چه کاری خودم حساب صرافی درست میکنم باهاش کار میکنم. وقتی دیدین طرف داره یه همچین پیشنهادی میده که من روزانه چند میلیون تومان به درآمد میدم بی دردسر رو حساب شما کار بکنیم، بدونین که منشأ اون ارز دیجیتال یا رمز ارزی که میخوام بیان داخل صرافی حالا خرید و فروش انجام بدن یه جورایی قرار هستش که داستاندار باشه که این قبیل اتفاقات میفته. ضمن اینکه یه سری از این ارزهای دیجیتال اگر برای کمپانی‌های آمریکایی باشه مثل تتر، حتی امکان بلاک کردن اون رو هم دارن. مبالغ بالایی که در سطح دنیا جابجا میشه روی تتر، به این خاطر که تتر یه نهاد متمرکز هستش برخلاف بیت کوین. اگر متوجه بشه که پولشویی و حالا داستان‌های این شکلی پشت اون نقل و انتقال هستش، اون رو کلا بلاک می‌کنه. یعنی شما اصلا نمیتونین به پولتون برسین، چه برسه به اینکه اصلا بخواید داخل ایران شکایتی رو بابتش انجام بدید. درسته. به قولی ضرب معروف که پنیر مجانی تو تله موشه. خب به سوالات جواب میدیم دوستان. 50 دقیقه است که خدمتتون هستیم. اگر سوال خاصی تو این حوزه هست، منابع آموزشی استاندارد ارز دیجیتال کجا هست؟ یه سرچی اگر افراد بکنن حالا سایت‌های معروف میاره. خود من هم توی این حوزه یه سری آموزش‌ها رو به شکل رایگان حالا در اختیار افراد میذارم که اون آشنایی اولیه با این حوزه رو بتونن پیدا بکنن. صرافی بلومبرگ امن هست یا نه؟ اسمی من ازش نشنیدم، چون بلومبرگ اسم حالا یه رسانه بین‌المللی هستش تا صرافی. بله. موضوع صرافی‌ها تا داستانش داغه، چون چند تا سوالم حالا ساعت آنتراک گفتین که پرسیدن. بحث بروکرها هم دقیقاً همینه ها. بروکر و کلا فارکس یه بازار مالی جدا از بازار کریپتو، بازاریه که سابقش از بازار کریپتو بیشتر هستش، ولی دقیقاً همون اتفاقی که در ارتباط با بازار کریپتو و صرافی‌ها و درست کردن صرافی‌ها توسط خود افراد بهتون گفتم، در ارتباط با بروکرها هم اتفاق میفته. افراد میان یه رسانه‌ای درست می‌کنن، شعاف می‌کنن، میگن که ما به واسطه حالا فارکس تونستیم به این درآمد خوب برسیم. یه بروکر معرفی می‌کنن که بروکر سرمنشأش برای خودشون هستش و حالا اون کندل سازیه و اون نوسانایی که اتفاق میفته داخل اون نمادی که به شکلی دارن تریدش میکنن، اون کندل سازی دیگه چیزی هستش که افراد رو لیکوید میکنن و سرمایه زیادی از این طریق به قولی به جیب میزنن. ولی خب به شکلی بروکرهای بزرگ رو باز باید داخل مراجع معتبری که توی این حوزه هست شناسایی بکنن که حالا به نسبت صرافی یه مقداری سخت‌تر هستش که اونا رو پیدا بکنن. یک پرونده‌ای رو بگم که تلفیقی از یک رابطه عاشقانه و کلاهبری، روابط عاطفی و احساسی رو اومده بود پایه گذاشته بود، بعد اعتمادی ایجاد کرده بود یک آقایی برای یک خانوم و دعوت کرده بود از این خانوم که ما خودمون اومدیم یه دونه ارز دیجیتال جدید رو حالا راه اندازی کردیم و داره این مقدار سود میده و غیره و فلان. نگو که کلا اون سایت و تشکیلات و فلان همش دمو بوده و یه چیزی هولوش 1 میلیون دلار از اون خانوم کلاهبرداری کرده بودن و غیره. حالا این چیزی که پرونده‌ای بوده که من حالاش همین 3-4 روز قبل داشتم میخوندمش توی خبرها و این هم موضوع جالبی بود که میشه بگیم که تا اینو داستانو گفتین، یه داستانی هم که باز مشابه اینها هستش و بارها تو اخبار خود من شنیدم. بحث اینه که افراد میان تو فضای مجازی دارایی دیجیتال خودشون، اون ارز دیجیتالی که دارن رو به نمایش میذارن. یه سری از افرادی که حالا
دندون طمع دارن میان سریع اونها رو تومه میکنن و میرن به قولی خفت میکنن این افراد رو و دنبال اینن که به شکلی ارز دیجیتالشون رو بگیرن که حالا یه سریا متاسفانه به قتل رسیدن حتی تو این موضوع، یه سریاشون حالا تونستن جون سالم به در ببرن ولی پولاشون به سرقت رفته. خلاصه اینکه اگر ارز دیجیتالی هم دارین اومدین سرمایه گذاری کردین، اینو نیاین جار بزنین و همه جا هی صحبت ازش بکنین، چه حالا تو جمع دوستانتون باشه، تو جمع همکارانتون باشه، یا از همه بدتر تو بحث فضای مجازی باشه. چون تو بحث همکاران هم متاسفانه این موضوع باز خبراش خیلی زیاد اومده که یه سری از همکارا اومدن از این موضوع سوء استفاده کردن و دارایی یه همکار دیگه‌شون رو به سرقت بردن. آقای علی زیادی گفتن که آیا میتونن از طریق آدرس ولد و تراکنش‌ها پول دزدیده شده رو پیدا کنم؟ پیدا کردن آدرس هایی که واریز کرده مثلا پول منو زده باشه با آدرس نوبیتکس شخصیش. اگر این رصد کردن تراکنش‌ها که خیلی کار سختی نیستش. ممکن هستش که طرف چند تا کیف پول مختلف داشته باشه، ما نمیتونیم سرمنشأ اون کیف پول رو لزوما پیدا بکنیم که کجا هستش، ولی اگر سرمنشأش رسیده باشه به یه صرافی ایرانی، مثلا حالا صرافی بزرگی مثل نوبیتکس، احتمالاً میشه از نظر قضایی پیگیری کرد و به اون دارایی رسیدش، ولی باز برمیگرده به اون مراجع قضایی که تا چقدر روی این موضوع میتونن اظهار نظر بکنن و تاییدش بکنن. در مورد هک کیف پول‌های رمز ارزی هم بگید. هک شدن به شکل مستقیم اتفاق نمیفته، یعنی منی که خودم چند سال داخل این حوزه هستم تا الان هک کیف پول برام اتفاق نیفتاده. به واسطه یه سری کارهای اشتباهی که خود ماها انجام میدیم این داراییمون رو به شکلی از دست میدیم و یه سری از افراد به اشتباه میگن که هک شده. حالا چطور هستش؟ افراد مثلا بیان یه سری اپلیکیشن های متفرقه رو روی گوشی موبایل خودشون نصب بکنن و یه سری دسترسی‌ها بدن که عملاً این موضوع باعث بشه که به شکلی دسترسی به کیف پولشون اون هکر پیدا بکنه و داراییشون رو به سرقت ببره. راهکار دیگه‌ش اینه که افراد توی کار با اون کیف پول به مشکل برمیخورن، میان داخل اینستاگرام یا داخل تلگرام یه کامیونیتی که وجود داره مطرح میکنن این موضوع رو. یه سری از افرادی که کلاهبرداری بلد هستن میان عکس پشتیبان اون کیف پول رو برای خودشون انتخاب میکنن، میگن که ما پشتیبان این کیف پول هستیم، به پی وی فرد مراجعه میکنن، یه سایتی رو بهش معرفی میکنن، میگن تو داخل این سایت اگه وارد بشی کلمات بازیابی کیف پولتو وارد بکنی داراییت اوکی میشه برمیگرده. غافل از اینکه خب داخل اون سایتی که وارد شدن یه سایت فیکه، کلمات بازیابی هم که وارد کردن و طرف خیلی راحت میتونه کل داراییشون رو به سرقت ببره. پس هک شدن در واقع به واسطه این راهکارا هستش که رقم میخوره. حالا شما بیا توی محاکم این رو اثباتش کن. این که این وبینار رو برگزار کردیم یکی این بود که آشنایی تو این حوزه برای افراد بیشتر بشه، چالش ها رو با همدیگه بررسی بکنیم. چالش بزرگی که داریم اینه که در این حوزه اگر دچار مشکل بشویم و مال و اموالی رو از دست بدهیم به سختی میتونیم پسش بگیریم، چون معلوم نیست بر فرض مثال بر اثر هک شدن، همین مثال آخری که گفتیم، چه کسی از کجای دنیا و چگونه این حساب ما رو هک کرده. حالا اثبات کردن این قضیه رو شما خودتون، من دارم بهش فکر میکنم که در محاکم چگونه میخوایم اثباتش کنیم، واقعا من تصورش سخت. بحث همین هک شدن توی موضوع یه نکته رو بگم، گاهن اون بحث استفاده از کارت ها و کد های حساب ها و غیره بحث تامین مالی تروریسم رو به وجود میاره. یعنی چی؟ بحث تامین مالی موارد خلاف رو به وجود میاره. طرف میخواد یه پولی رو بر فرض مثال یه ارز دیجیتالی رو با یه صرافی داخلی تبادل میکنه، صرافی داخلی پول رو توی اون حساب میریزه، اون حساب رو اون فرد منتقل میکنه به حساب یه نفر دیگه برای خرید مواد مخدر، برای خرید سلاح. پس این رو هم همیشه حواستون باشه که همون بحث این که حسابتون رو در اختیار بذارید و ما به شما پول میدیم و بدون دردسر و بدون هیچی، امکان داره شما رو به دردسرهای بسیار بزرگی بندازه و شما مثلا تامین مالی یک خرید سلاح یا خرید مواد مخدر رو ایجاد کرده باشید. یه نکته رو باز همینجا بگم، چون باز یه روش کلاهبرداری هم دقیقا تو همین زمینه اتفاق میفته. اگر داخل یه صرافی دیدین که فرضاً قیمت تتر 80,000 تومانه، ولی داخل تلگرام یا اینستا یه نفر داره بهتون میگه که من تترتون رو 85,000 تومان 90,000 تومان، یعنی گرونتر از صرافی ازتون میخرم، بدون اینکه باز یه داستانی هستش دیگه، میخواد یه آلوده‌ای داره، شبه‌دار هست رو به شما بفروشه، یه پول آلوده رو میخواد به حساب شما منتقل بکنه. بله شما میتونید مثلا در سایت های داخلی که ما داریم این رو در سیستم روزمره داریم که یه سری معاملات انجام میشه و به صورت ارز دیجیتال، ولی خب این معامله ثبت میشه، نهاد نظارتی مطلع میشه، اون نهاد
حالا بازرگانی یا تجاری مطلع میشه، ولی خب ثمن معامله به صورت ارز دیجیتال دریافت میشه. این مشکلی نداره اگر که شما سهم نهادهای مالیاتی رو پرداخت بکنید و اینکه موضوع رو کاملا ثبت کنید و روشن باشه و معامله رو پنهان نکنید و در صرافی‌های تایید شده داخلی هم اتفاق بیفتد، تا به حال من ندیدم مشکلی به وجود بیاد. این که حالا سرتون کلاه میره یا حالا چیزی، اون موارد دیگه است. اگر در معاملات میشه ثمن رو یه نکته باز اینجا بگم، به شکل کلی البته بانک مرکزی این موضوع رو ممنوع کرده، یعنی گفته داخل ایران سایت هایی که اصلا نمیتونن پرداخت ارز دیجیتال رو از مردم قبول بکنه، یعنی ما درگاه ریالی رو کلا بذاریم کنار، درگاه تتری یا درگاه ارز دیجیتال فعال بکنیم، از مردم تتر رو حالا ارز دیجیتال بگیریم. اینو بانک مرکزی ممنوع کرده. توی سبدهای فولاد با مجوز بانک مرکزی شرکت نوبیتکس و مجموعه نوبیتکس این فعالیت داره اتفاق میفته، یعنی مجوز خاص داره کار انجام میشه و با این بستن درگاه‌های فروش آنلاین طلا و یه نظامنامه‌ای که حالا جدیداً اومده و یه سری تغییراتی که دارن انجام میدن، اگر این شرکت‌ها باید یه سطحی رو تایید بکنن، مثلا بگن آقا ما تا 10,000 میلیارد می‌خوایم مثلا طلای آنلاین بفروشیم، باید تا 5,000 میلیاردشو بیاد مثلا ضمانتنامه اونجا بذاره، بعد گردش مالی و کاری شفافی هم برای نهادهای حالا امنیتی و نظارتی و مالی داشته باشه که بتونه فعالیت بکنه و اون موارد هم اتفاق میفته. از اون البته مجوز خاص. کدوم کیف پول بهتره برای نصب؟ بهترین کیف پولا در حال حاضر کیف پول سیف بل و کیف پول تراس والت هستش که داخل اپ استور و گوگل پلی هم حتما اونا رو سرچ بکنین و نصبش بکنین. حالا یه سری کیف پولای دیگه هم هستش که برای یه سری پروژه‌های خاص تره، مثلا کیف پول تون کیپر برای شبکه تون کوین و کلا ارزایی که بر بستر این شبکه هستن بیشتر مناسب هستش، یا کیف پول فانتوم برای پروژه‌هایی که بر بستر شبکه سولونا هستن بیشتر مناسب هستش. در مورد همستر هم توضیح بدید. همستر که یه جورایی منسوخ شده هست و همون زمانی هم که بودش من یه ویدیو درست کردم، حالا داخل پیج اینستا گذاشتم، هنوزم موجود هستش. گفتم که اکثر افراد از این پروژه حتی اکثر $10 $20 $30 میتونن درآمد داشته باشن، چون وقتی یه پروژه اینقدر رشد میکنه فقط هم دنبال این هستش که یه کامیونیتی رو تشکیل بده و بهشون یه ارز رایگان بده، اکثر افراد چون بی زحمت اومدن اون ارز رو گرفتن فروشنده میشن و زمانی که اکثرا هم فروشنده شدن، خب این پروژه جورایی سقوط کردش دیگه، چون بعد از اون هیچ برنامه‌ریزی خاصی برای ادامهش نداشتش. ولی خب یه سری پروژه‌های بزرگی که ما داخل بازار داریم، مثل حالا پروژه اتریوم، پروژه سوی، پروژه خود تون کوین که بستری هستش که همستر رو خیلی از ایردراپ‌های تلگرامی بر بسترش شکل گرفتن، خب پروژه‌های آینده‌دار هستن. کسی که نگاه سرمایه‌گذاری داره همیشه سراغ این پروژه‌های بنیادی میره، نه سراغ پروژه‌ای که هیچ آینده خاصی واسش متصور نیستیم. کیف پول فیزیکی کیف پول فیزیکی هم خود سیف بل داره که میتونین ازش استفاده بکنین، به نسبت کیف پولای فیزیکی دیگه حالا مثل لژر و کول والت استفاده ازش خیلی راحت تر هستش، ارزهای بیشتری هم پشتیبانی میکنه. البته کیف پول فیزیکی بیشتر برای اونایی که دارایی‌های بالای چند ده میلیون دارن مناسب هستش. از همون کیف پول نرم افزاری یا مجازی هم شما استفاده بکنید، اون نکات امنیتی رو رعایت بکنید، یعنی کلمات بازیابیتون رو اصلا و ابدا به شکل آنلاین نگهداری نکنید، داخل هیچ سایتی اونا رو وارد نکنید، اپلیکیشناتون رو از جاهای متفرقه به غیر از گوگل پلی و اپ استور دانلود نکنید، مشکل خاصی به وجود نمیادش. خب دوستان، در مورد جناب آقای فدوی، اسم ایشون رو اگه سرچ کنید کانال تلگرام و اینستاگرامشون خیلی فعالن و دوره‌های ویدئویی آموزشی خیلی زیادی توی این حوزه دارن و میتونید حالا کانال‌های ارتباطیشو بگیرید. ما براتون زیرنویس هم خواهیم کرد که چگونه بتونید وارد کانال تلگرامشون بشید. سوالی اگر ندارید، من توکنایز دارایی توکنایز کردن دارایی یه بحث جدیده که حالا تو حوزه ما خیلی زیاد شکل گرفته. الان داخل ایران استفاده نمیشه، ولی در سطح جهانی خیلی دارن به سمتش میرن که یه سری دارایی‌ها رو بیان توکنیزه بکنن و ارز دیجیتال در ارتباط باهاش شکل بدن. حالا پروژه‌ای هم که این بستر رو فراهم کردن به اسم RWA شناخته میشن. بروکر ITB معتبر نیست. هر بروکری که حالا این طرف و اون طرف اسمشو میشنوین لزوما بروکر معتبری نیست. همون داستانی که قبلا در ارتباط با صرافی‌ها گفتم در ارتباط با بروکرها خیلی اتفاق میفته. میگن احتمال از بین رفتن سرمایه توسط خود شرکت کیف پول وجود داره؟ نه، به هیچ عنوان این موضوع اصلا صحت نداره، مگر اینکه شما یه سری اشتباهات انجام بدین که در نهایت
کیف پولتون دسترسی اون دست افراد بیفته. مثلا یکی از اون راه‌ها اینه که وارد یه سایت یا صرافی غیر متمرکز بشین، اون سایته که کیف پولتون رو بهش متصل کردین، دسترسی کیف پولتون رو بهش دادین، اون سایت هک بشه و در نهایت دارایی شما این شکلی به سرقت بره. ولی اصولا در ارتباط با پلتفرم‌های بزرگ و شناخته شده مثلا پلتفرم خود یونیسواب که صرافی غیر متمرکز هستش، یا پلتفرم آبه که یه پلتفرم وامدهی تو حوزه ارز دیجیتال هستش، تا الان اتفاقات این شکلی رخ نداده. ولی در ارتباط با پلتفرم‌های کوچیک بارها از این موضوعات ما داشتیم و دارایی‌ها خب به سرقت رفته دیگه. بله. جناب آقای نهایی این سوال حقوقی پرسیدن، با توجه به تعریف حقوقی سرقت آیا امکان سرقت ارز وجود دارد؟ اگر منظورتون سرقت ارز دیجیتاله، بله وجود داره. وقتی کیف پول شما بدون اطلاع شما خالی میشه، به نوعی سرقت اتفاق افتاده. ولی بحث اون افعال و یا رفتاری که در عالم دیجیتال اتفاق میفته در قوانین ما پیش بینی نشده و الان محاکم ما این نقص رو میان با تطبیق دادن همون قوانین سنتی با رفتار جدید یه جوری پوششش میدن. ولی اینجا باعث میشه که سلیقه ها حاکم بشه نه قوانین، و این مشکل بعدی است که تو این حوزه اتفاق میفته. من اینو فقط یه نکته تکمیلی بگم، همیشه پیشگیری بهتر از درمان توی حوزه ما. یعنی بهتره که دوچار فومو نشین، دوچار ترس از دست دادن نشین، نگین که بیت کوین مثلا قیمتش رفت بالا، فلان ارز قیمتش رفت بالا، سریع برم بخرم. اول یه آموزش پایه‌ای ببینید، بدونین که اصلا این حوزه چی هست، چطور ارزا رو بخرین، نگهداریش بکنین، بعد حالا برای خرید اقدام بکنین. همیشه فرصت توی این بازار اتفاق میفته. چیزی که دیگه به شما برنمیگرده سرمایه شماست، مخصوصا اگه به شکلی به سرقت بره و حالا دیگه بیافتید توی گیرودار حالا مراجع قضایی. بسیار عالی. رسید به انتهای این لایو امشب رسیدیم. امیدوارم که مطلب مفید بوده باشه برای دوستان و استفاده کرده باشید. ویدئوی این وبینار در سایت قرار میگیره، میتونید دسترسی داشته باشید. کانال های ارتباطی هم موجوده. امیدوارم که نظراتتون رو برای ما بفرستید و اینکه وبینار هم براتون عالی بوده باشه. در حالا این موضوع وبینارهای بعدی رو هم خواهیم داشت که به صورت مبسوط‌تر مورد به مورد کیس به کیس بررسی می‌کنیم و راه‌های پیشگیریش و راه‌های حالا بحث محاکمش رو هم با هم دیگه بررسی خواهیم کرد. مرسی از همه عزیزانی که توی لایو و وبینار بود حضور داشتن. امیدوارم که مطالب مثمر ثمرتون بوده باشه و اون آگاه سازی که هدف اصلی ما از این وبینار و لایو بود براتون اتفاق افتاده باشه. خسته نباشید. خدا نگهدار.